سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت در هر کجای این کره زیبا که هستین. دکتر جاوید هستم. در این ویدیو میخوایم با هم رمز و رازهایی از افزایش طول عمر و افزایش کیفیت طول عمر رو با هم بپردازیم و مطالبی که میخوایم بگیم فرق میکنه با مطالبی که شما در ویدیوهای مشابه دیدید در یوتیوب و یا سایر جاها. از زاویه‌های جدیدتری میخوایم بپردازیم به اینکه اصلا ما چرا باید خودمون رو از چه سنی پیر بنامیم و چرا در واقع ویدیو میسازن با این تایتل و با این عنوان که بعد از 50 سالگی وارد مرحله پیری میشیم. من به شدت با این حرف مخالف هستم. اول چیزی که خیلی مهمه اینه که ما استراحت سلولی بدیم. عزیزان، برای پاکسازی بدن بعد از 50 سالگی لازمه که سلول‌های آسیب دیده ما اینها از بین برن و سیستم اتوفاژی فعال بشه. سیستم اتوفاژی سیستم اثبات شده علمی هست که شما با یه سرچ ساده میتونید بهش برسید. پس قبل از خوردن که چی بخوریم برای جوان شدن، نخوردن مهمه. چطوری؟ اینی که ما به تجربه 15 ساله در این زمینه رسیدیم و خیلی از افرادی که بالای 50 سال سن داشتن به ما مراجعه کردن و این دستورالعمل‌ها رو که اجرا کردن الان میگن ما با نوه‌مون داریم میریم ورزش. روحیه عالی، سرزنده، مسائلی که داشتیم حل شده. چرا؟ چون تونستن یک دوره‌ای در واقع این سیستم اتوفاژی رو در بدن خودشون فعال بکنن. ما سیستممون مثل ماشین نیست که قطعات بدنمون رو بخوایم خراب که شد تعویض کنیم. نه، ما سیستمی داریم به نام سیستم ترمیم. یعنی بدن ما میتونه اون عضوی که ایراد پیدا کرده رو خودش در واقع برطرف کنه. فقط بهش اجازه بدین. به کبد اجازه بدید پاکسازی بکنه. به بدن اجازه بدیم خودش دائم پاکسازی میکنه و رفرش میکنه و این از لحاظ علمی کاملا اثبات شده هست. خب چطوری راهکار بدیم خدمتتون؟ چشم. راهکارش اینه. اول اینکه در طی روز 2 وعده غذا بخورید. غذا 2 وعده. و میان وعده ها رو شما از مکمل ها، شربت ها، میوه‌جات، مغزجات استفاده بکنید. و اینکه 2 وعده غذا بخوریم، چه وعده‌ای مهمتره؟ صبحانه و شام. این مهمترینه. پس نخوردن مهمتر از خوردنه. چند تا قاعده و اصل وجود داره که اگر ما اینها رو رعایت بکنیم این سیستم فعال میشه. گرسنگی رو حتما باید بکشیم. حتما باید هر روز گرسنه بشیم و بعد به غذا مراجعه بکنیم. بذارید خوب گرسنه بشید. این خیلی مهمه. خوب گرسنه بشید. انقدر گرسنه بشید تا به ولعی برای خوردن غذا برسید و گرسنگی واقعی در شما شکل بگیره. بنابراین توصیه ما به افراد بالای 50 سال خوردن 2 وعده غذا هست در روز، نه 3 وعده. صبحانه و شام. صبحانه صبح زود، شام هم سر شب، ابتدای غروب آفتاب. بهترین زمان برای جذب در این موقع هست. و میان وعده هم اینکه ناهار رو مصرف میکنن و متاسفانه غذای اصلی رو ناهار میذارن اشتباهه و اینو تغییرش بدید. اینو بتونید از سالادها، میوه‌جات، نوشیدنی‌ها استفاده بکنید، خیلی بهتره. اصل دوم، وقتی شروع کردیم به غذا خوردن، قبل از اینکه سیر بشید و یه مقداری هنوز میل داشتید به غذا، دست از غذا بکشید. این هم اصل بسیار مهمیه که بزرگان ما توصیه کردن و خیلی خیلی موثره برای سلامتی. اصل سوم برای شادابی و برای جوان ماندن و با کیفیت زندگی کردن توجه به فطرت ما هست. ما خودمون رو نباید از این عالم هستی جدا بگیریم. ما عنصری هستیم از این عناصر عالم هستی. طبیعت بدن ما هم با طبیعت بیرون بایستی با هم هماهنگ باشن. یعنی چی؟ یعنی اینکه طلوع آفتاب شروع فعالیت‌های ما باید باشه. غروب آفتاب باید بریم سمت استراحت و آرامش. و اینکه خواب میاد تغییر پیدا میکنه و بعضا میبینید متاسفانه تا ساعت 12 شب بیدارن یا 1 2 تا صبح. این عمر رو به شدت کم میکنه. این یکی از عوامل بسیار مهم در کاهش کیفیت و کاهش کمیت زندگی هست. خواب مناسب. یه خواب کوتاه باید داشته باشیم در بین روز که بهترین زمانش حدود ساعت مثلا ظهر هست. دقیقاً 1 ساعت یا نیم ساعت قبل از ظهر و مثلا حدود ساعت بین 11 تا 12 یه خوابی داشته باشیم
20 دقیقه نیم ساعت کافیه. و خواب شب رو هم از ساعت 10 یا 9 تا ساعت 3 این خواب بسیار با کیفیتیه که بهترین موقع جذبه، بهترین زمان ترمیم هست که کبد خودش رو پاکسازی میکنه، استراحت میکنه و این استراحت رو ما باید به بدنمون بدیم که بدنمون بتونه خودش رو رفرش بکنه. خب برسیم به قسمت خوشمزه بحثمون، چی بخوریم برای جوان سازی و چی بخوریم برای کیفیت بالای زندگیمون و سلول هامون دچار کمبود و سوء تغذیه نشن. عزیزان، بعد از 50 سالگی اگر فعالیت بدنی بالایی دارید، شما میتونید از غذاهای گوشتی و فرآورده‌های حیوانی بیشتر استفاده بکنید. اگر فعالیت بدنیتون کم هست، شما بهتره برید سراغ غذاهای گیاهی و غذاهای گیاهی رو هم بهتره تازه استفاده بفرمایید. و غذاهای گیاهی خصوصا جوانه ها که انواع بذرها، انواع جوانه ها، اینها بسیار اثر خوب و پویایی در بدن ما ایجاد میکنن که حتما در رژیم غذاییتون یک وعده رو غذاهای گیاهی زنده بذارید. غذاهای گیاهی که در واقع از میوه فروشی و سبزی فروشی شما اینها رو تهیه میفرمایید. در زمینه خوراکی ها اطلاعات زیادی وجود داره و شما حتما اطلاعاتتون تو این زمینه خیلی بالا هست. من چند تا اصل رو در این ویدیو خدمت شما عرض میکنم. یکی از اون اصول مصرف مغزجات هست. پسته، بادام، فندق، گردو. این چهار مغزی که از 20 نوع پروتئینی که بدن نیاز داره 18 تاش در این 4 تا هست، به شرطی که خوب جویده بشه، یک دانه شیره اینها تو دهان در بیاد و بعد در واقع قورت بدین و بهترین زمان مصرفش هم شبانگاه هست که افراد نه زیاد به تعداد 7 عدد از هر کدوم از اینها، 7 تا پسته، 7 تا بادام، 7 تا فندق و 1 دونه گردو، این 4 مغز پروتئین بدن ما رو تأمین میکنه بدون اینکه در واقع ایجاد مشکل بکنه برای افراد. این یکی از اون نیازهای پروتئینی ما هست. از حیث قند، خیلی سراغ قندهای طبیعی باید برن. اینو بدونین قندهای مصنوعی به شدت روند پیری رو تسریع میکنه. حتما به سراغ قندهای طبیعی، عسل، انجیر، کشمش، دود خشک برید و از تو عسل و فرآورده‌های زنبور هم در جریان باشید. ژل و رویال بسیار برای جوانی مؤثر، یک اکسیر در واقع. زنبورهای عسل که حدوداً 3 ماه عمر میکنن، زنبور ملکه حدوداً 3 تا 4 سال عمر میکنه، غذاش هم ژل رویاله. بنابراین که از اون غذاهای ویژه و جزء اکسیرها قلمداد میشه. اینو تو برنامه‌تون داشته باشید که مصرفش هم باز میتونید سرچ بکنید، به اندازه استفاده بفرمایید. خب پروتئین که خیلی مهم بود، گفتم خدمتتون پروتئین‌های گیاهی استفاده بفرمایید و اگر فعالیت بدنی دارید، پروتئین حیوانی بلا اشکاله و بهترین پروتئین حیوانی هم گوشت گوسفند هست و گوشت گاو به شدت مضره برای افراد خصوصا در این سنین به بعد. بنابراین گوشت گوسفند استفاده بفرمایید. گوشت ماهی هم گوشت بسیار خوبی هست. غذاهای دریایی همچنین بسیار عالیه برای این سنین، به شرطی با آداب خودش پخته بشه و در زیاده روی هم نشه، چون سردی در تن ایجاد خواهد کرد. بعد از پروتئین و قند لازمه بدونید که چربی که بدن ما نیاز داره، روغنی که بدن ما نیاز داره، بهترین روغن زیتون هست و روغنهای با طبع گرم و با اصطلاحاً مزاج گرم که اینها میتونه در سنین بالای 50-60 سال که سنین سردی هست اینها تعادل ایجاد بکنه. و اما ویتامین ها، خیلی دنبال این هستن که مکمل ها رو استفاده بکنن. سنشون که از 50 میره بالا دنبال مکمل هایی هستن، دنبال آنتی اکسیدان هایی هستن از داروخونه ها، شرکت ها و اینها. عزیزان، الان متاسفانه به شدت همه چی بیزینس شده. بنابراین از شرکتی تهیه بکنین غذاهای خودتون رو که هیچ منافعی درش نداره. اون شرکتی که خداوند آفریده و همه ویتامین ها، تمام آنچه ما نیاز داریم و در میوه ها، سبزیجات اینها گذاشته. شما نیاز به هیچ ویتامینی ندارید. شما میتونید آنتی اکسیدان خودتون رو از انار، از انگور قرمز و از میوه‌جات قرمز تغذیه بکنید. شما ویتامین هاتون رو میتونید، ویتامین هایی که نیاز دارید رو از رده در واقع ویتامین های گروه B، ویتامین های گروه A، ویتامین ها، تمام اینها جداولی هست که در سبزیجات، میوه‌جات وجود داره و از بین میوه‌جات ارزشمندترین میوه عزیزان برای سن بعد از 50 سالگی لیمو ترش تازه هست. از این غافل نشید، چون لیمو ترش تازه متابولیسم رو در بدن تنظیم میکنه
ویتامین C رو تأمین میکنه و آثار بسیار عالی در جوان شدن و جوانسازی بدن ما داره. بنابراین جزو یکی از اون ضروریات هست. در لایف استایل و در سبک زندگی عزیزان، ما باید بدن خودمون رو با طبیعت مأنوس کنیم. ما باید از آفتاب استفاده بکنیم، باید از آب استفاده بکنیم، باید از خاک استفاده بکنیم. گاهی وقتی روی چمن، روی خاک راه برید، امواج منفی، انرژی های منفی که در بدن شما هست، اینها دفع بشه. حتما خودتون رو در معرض آفتاب قرار بدین، روزانه 10 تا 15 دقیقه. از سرما نترسید، بدن خودتون رو بذارید سرما رو بچشونید، گرمای تابستون رو به بدنها بچشانید. بدن قوی میشه. بدن وقتی که سرما و گرما رو میچشه اتفاقا سازگارتر با طبیعت بار میاد. آنچه برای سلامتیتون نیاز دارید همه رو ما گرد هم آوردیم در این چنل، در ویدیوهای مختلف گذاشتیم. یکی از عناصر بسیار مهم بدن ما آب هست، یکی نمک هست، یکی ممنوعاتی هست که ما نباید بخوریم. همه رو ویدیوهایی آماده کردن و در چنل گذاشتیم، میتونید مراجعه کنید سر فرصت اینها رو ببینید. برای داشتن یک جسم پرتوان و جسم شاداب و سالم نیاز به فقط مواد غذایی نیست. اینکه جوانه ها رو بخورید، اینکه بیایید مواد غذایی سالم بخورید و اینکه چه چیزهایی رو نخورید و اینکه در واقع این غذاها برای شما مفید هست، تقویت کننده هست، اینها سر جای خودش بسیار نیکوست ولی کافی نیست. چرا؟ به خاطر اینکه جسم ما از روان ما و از روح ما جدا نیست و کسانی که این ایده رو دارن و فکر میکنن جسمشون یک جسم مادی هست و از اندیشه متأثر نیست، به این مثالی که میزنم، به این داستان واقعی گوش بدن، حتما نظرشون عوض خواهد شد. در آمریکا کتابی چاپ شده به نام اشتباهات بزرگ. یکی از اون اشتباه برای 2 بیماری هست که اینها به بیمارستان مراجعه میکنن و یه نفر به خاطر سردردها و یک نفر به خاطر یک بیماری خونی که داشته و نتیجه آزمایشات اینها جابجا میشه و زمانی که فردی که مشکلی نداشته آزمایش رو بهش میدن، بعد آزمایش رو پیش متخصص میبره و متخصص نگاه میکنه و میگه شما دچار بیماری سرطان خون هستی و در این تاریخ تا این تاریخ زنده میمونی، یعنی حدوداً مثلا 3 ماه تا 5 ماه دیگه شما بیشتر عمر نخواهی کرد. و اون فردی که سرطان خون داشته و آزمایشش اشتباه هم جابجا شده و آزمایش فردی که مشکلی نداشته بهش دادن، پزشک بهش میگه که شما مشکلی نداری و یه مقداری استراحت بکنی و در واقع به خودت برسی، مسئلت حل میشه. جالب اینجاست بعد از اون تاریخی که اعلام کردن، اون فردی که سالم بوده بعد از 3 ماه اون فرد در اثر بیماری سرطان خون از دنیا میره و اون فردی که سرطان خون داشته، این فرد زنده میمونه تا سالهای سال و حدوداً بعد از 20 سال که کشف میشه این اشتباهی که در اتفاق افتاده در بیمارستان و این جابجایی آزمایش ها اتفاق افتاده. خب چی شد که اون فردی که سالم بود دچار سرطان شد؟ ذهن و ضمیر ناخودآگاه اون فرد پذیرفت حرف پزشک رو و باور کرد و گفت من سرطان خون دارم و من 3 ماه دیگه میمیرم. ضمیر ناخودآگاه این رو از مغز پذیرفت و دستور داد به بدن که من سرطان دارم، تلقین کرد، شروع کرد به تلقین منفی و تلقین منفی سلول سرطان در بدن ایجاد کرد و فرد از دنیا رفت. و نقطه مقابل فردی که سرطان داشت بهش گفتن طوریت نیست، به خودش گفت طوریم نیست، طوریم نیست، چیزی نیست. با تلقین مثبت تونست سلولهای بدنش رو تقویت کنه و سیستم ایمنی بدنش پذیرفت که طوری نیست و اینها چیزی نیست و رفتن و مشکل رو برطرف کردن. عزیزان این مسئله بسیار مهمه. آزمایش‌های بسیار زیادی الان انجام شده، نمونه‌های زیادی هست، خودتون حتی شاید شنیده باشین و نتیجه تحقیقات در دانشگاه‌های مختلف الان روی این موضوع این قضیه رو اثبات کرده که ذهن ما اولین عامل پیری ما هست. یعنی اگر ما بپذیریم، متاسفانه الان اینجوری شده، میگن سن که رسید به 50 در واقع فلان مسائل پیش میاد و افراد میپذیرن و افراد میگن من منتظر فلان بیماری باید باشم،
دیگه 60 حتما باید 2 تا در واقع بیماری رو داشته باشم و چندین مدل قرص و فلان و اینها مصرف بکنم. این باور اشتباه مهمترین عامل پیری هست. بنابراین درسته که چه غذایی بخوریم جوان باشیم، چه غذایی نخوریم که در واقع زود مریض نشیم، اینا سر جای خودش محفوظه، ولی مهمترین عامل برای جوانی و جوان ماندن ضمیر ناخودآگاه ما هست، باور مثبت ما هست. بنابراین بیایم و تا زمانی که ما قراره در این دنیا عمر بکنیم، سلامت، با نشاط و با روحیه عمر بکنیم. هیچ کس نمیتونه محدود بکنه عمر انسان رو و بگه شما باید اینقدر عمر بکنی، اینقدر سال رسیدی مریض بشی، و به هیچ عنوان. ما یه سیستم هوشمندی داریم درون بدنمون. این سیستم هوشمند و ذرات هوشمندی که در دوران جنینی اومدن کار خودشون رو شروع کردن، ساختار مغز ما رو شکل دادن، حتی اون ذرات در واقع کار خودشون رو به قدری تمیز و مرتب انجام میدادن که الان هنوز متخصصان متحیرن از این همه هوشمندی این ذرات و ساختار وجودی. پیر شدن رو نپذیرید، یه ذره پادرد، یه ذره مسائل جزئی رو نپذیرید به عنوان پیری و اسم پیری رو خودتون نذارید. استاد ما میفرمود تا زمانی که انسان چیزی یاد میگیره و به دیگران چیزی میآموزه، این فرد جوانه. تعریف جوانیش بسیار قشنگ بود. بیایید و ذهنهامون رو ببریم به سمت یک نگاه نو. عزیزان، برای داشتن یک جسم سالم قطعا نیاز به فکر سالم هست. با توجه به مثالی که زدم خدمت شما، ذهن سالم رو و اندیشه سالم رو حتما ما باید بهش آموزش بدیم. چنل های آقای پروفسور دانش رو من خیلی استفاده کردم ازش و داخل یوتیوب هست، میتونید مراجعه بکنید و چنل سلامت ذهنشون رو حتما یک سری بزنید. مطالب بسیار زیبایی دارن که کمک میکنه به سلامتی ذهن و جسم. امیدوارم که هر جا هستید سرحال و با نشاط و پر انرژی باشید. خدا نگهدار.